به جز اون اصحاب فتنه و سردسته ها و کسانی که از دشمن پول گرفتن، اسلحه گرفتن، به غیر اونها بقیه چه عناصر مدافع امنیت، چه راهگذرها و چه حتی کسانی که با فتنه‌گرا چند قدمی حرکت کردن، اینا فرزندان ما هستن، با فتنه‌گرا همراه شدن. من میخوام بگم اونها هم از ما هستن، اونها هم بچه‌های ما، اونها هم یه عده‌شون پشیمان شدن، بعضیشون به من نامه نوشتن که ما اون روز آمدیم تو خیابان و چه ما رو حلال کن. تو زندان هم نبودن، آزاد بودن، پشیمان شدن، اشتباه کردن. اون کسانی که از اینها کشته شدن، اونها رو هم مسئولین شهید محسوب کردن. خوب کردن.